مردم عاشق امیدن، اما امیدی که سیستم بهت میده قاتل لحظه حالته. امروزت رو میدزده تا فردایی که هیچ وقت نمیاد رو بهت بفروشه. به آلفای درون خوش اومدی. قضیه خیلی پیچیده تر از اون چیزیه که فکرشو میکنی. سیستم نمیخواد تو ناامید باشی، چون آدم ناامید دیگه چیزی واسه از دست دادن نداره و خطرناکه. اونا دقیقاً به اندازه یک دوز روزانه بهت امید تزریق میکنن، درست مثل مورفین توی رگ‌های یک بیمار که درد رو احساس نکنه. این امید ساختگی باعث میشه فکر کنی اگه فقط یکم دیگه تحمل کنی همه چیز درست میشه و همین تحمل کردن همون چیزیه که اونا میخوان. بازی اصلی اینجاست که اونا همیشه فردا رو قشنگتر از امروز نشون میدن تا تو توی لحظه زندگی نکنی. مدام بهت میگن اگه فلان مدرک رو بگیری، اگه اون وام رو بگیری، یا اگه اون جایگاه شغلی رو به دست بیاری دیگه خوشبختی. اینجوری تو رو تبدیل میکنن به یه دونده روی تردمیل که با تمام سرعت میدوه، عرق میریزه و جون میکنه، اما در واقعیت حتی یه سانتی متر هم جابجا نشد و فقط داره چرخ دنده های سیستم رو میچرخونه. سیستم عاشق اینه که تو رو با احتمالات سرگرم کنه، نه با واقعیات ملموس و در دسترس. اونا 1000 تا آدم موفق رو توی ویترین رسانه ها میچینن و زیر گوشت زمزمه میکنن که ببین این تونست پس تو هم میتونی. این امید سمی باعث میشه وقتی شکست میخوری به جای اینکه به ساختار معیوب بازی شک کنی، خودتو سرزنش کنی و فکر کنی که تو لابد به اندازه کافی تلاش نکردی یا به اندازه کافی نخواستی. تا حالا دقت کردی چطور وقتی فشار زندگی به نقطه انفجار میرسه یه دریچه کوچیک باز میشه؟ یه تخفیف خاص، یه خبر خوب موقتی، یا یه وعده شیرین از طرف بالایی ها. اینا همش سوپاپ اطمینان. سیستم دقیقاً میدونه آستانه تحملت کجاست و درست قبل از اینکه تو قیان کنی یه قطره امید میچکونه توی گلوت تا دوباره آروم شی و برگردی سر خونه اولت بدون اینکه زنجیرها رو پاره کنی. امید توی دستای سیستم تبدیل شده به یک ابزار برای به تعویق انداختن زندگی واقعی تو. بهت یاد دادن که سختی کشیدن امروز پیش پرداخت آسایش فرداست، ولی اون فردا هیچ وقت نمیرسه، چون تقویم سیستم فقط امروز داره. تو با امید به بازنشستگی، امید به تعطیلات آخر هفته یا امید به معجزه عمرت رو میفروشی و وقتی به خودت میای میبینی که تنها چیزی که واقعا داشتی یعنی زمان خرج خریدن رویاهای نسیه شده. اونا از امید استفاده میکنن تا تو رو بدهکار و وابسته نگه دارن. یه جور گروگانگیری ذهنی خیلی شیک. وقتی وام میگیری یا قسطی چیزی میخری در واقع داری روی امید به آینده شرط بندی میکنی که بتونی پولش رو بدی. این یعنی تو پیشا پیش آیندت رو فروختی به سیستم و حالا مجبوری طبق قوانین اونا برقصی تا مبادا اون تصویر رویایی که برات ساخته بودن خراب بشه. اینجوری تو خودت میشی زندانبان خودت. راز ترسناک ماجرا اینه که اونا امید رو شخصی سازی کردن تا ماها نتونیم با هم متحد بشیم. هر کدوم از ما توی حباب تنهایی خودمون امید داریم که من نجات پیدا میکنم، من برنده میشم، من استثناء هستم. این امید فردی باعث میشه به جای اینکه دست بغل دستیمون رو بگیریم و دیوار رو خراب کنیم، سعی کنیم از روی دوش هم بالا بریم تا شاید دستمون به اون سراب بالای دیوار برسه. سیستم حتی از امید برای کنترل خشم تو هم استفاده میکنه. یه جور فیلتر احساسی نامرئی. هر بار که عصبانی میشی و میخوای فریاد بزنی، امید میاد و بهت میگه که ساکت باش، شاید اوضاع بهتر بشه، خرابش نکن. این صدا صدای عقل تو نیست، این صدای برنامه ریزی شده سیستمه که میخواد انرژی انفجاری خشم تو رو
تبدیل کنه به بخار بی خطر انتظار و سکوت تا پایه‌های قدرتش نلرزه. خب دوست من، اگه تا اینجا همراه هم بودی یه لایک بزن تا بدونم این مدل محتوا باید ادامه پیدا کنه و تو بخش کامنت ها بنویس کدوم بخش بیشتر بهت برخورده. جالبترین بخشش اینه که اونا امید رو کالایی کردن و تو بسته‌بندی‌های قشنگ دارن بهت میفروشن. بلیت بخت آزمایی، قرص‌های لاغری معجزه آسا، دوره‌های موفقیت یک شبه، همه اینا یعنی فروش امید به کسی که ناامیده. تو پول میدی تا برای چند لحظه احساس کنی که کنترل زندگیت رو در دست داری، اما در واقع داری پول میدی تا چشم بندت رو محکم‌تر کنن و جیب سیستم رو پرتر. اونا بهت یاد دادن که ناامیدی یک گناه کبیر است و آدم ناامید آدم ضعیفیه که باخته. این بزرگترین دروغشونه، چون کسی که از سیستم ناامید بشه تازه چشمش به واقعیت باز میشه و میفهمه که باید روی پای خودش وایسه. سیستم از ناامیدی واقعی تو میترسه، برای همین مدام با شعارهای مثبت اندیشی بمبارانت میکنه تا مبادا اون عینک خوشبینی احمقانه رو از روی چشمت برداری. دقت کن که چطور امید باعث میشه همیشه منتظر یک ناجی باشی که از بیرون بیاد. سیستم این انتظار رو پرورش میده تا تو باور کنی که قدرت تغییر دست تو نیست و باید از بالا بهت اهدا بشه. تو منتظر تغییر قانون، منتظر تغییر مدیر یا منتظر شانس میشینی و همین انفعال بهترین هدیه‌ایه که میتونی به کنترل دهنده ها بدی. یه شهروند مطیع که روی نیمکت ذخیره ها نشسته. حتی تراژدی های زندگی رو هم با سس امید به خوردمون میدن تا قابل هضم بشه و شورش نکنیم. وقتی فاجعه ای پیش میاد سری میگن درست میشه، این نیز بگذرد، حکمت بوده. این جملات مثل چسب زخمای کثیفی هستن که روی زخمای عمیق میچسبونن تا عفونت زیرش دیده نشه. هدفشون درمان نیست، هدفشون اینه که تو درد رو فراموش کنی و سوال نپرسی که چرا اصلا زخمی شدی. سیستم با امید تعریف خوشبختی رو مدام عوض میکنه تا تو همیشه احساس کمبود کنی. یه روز امید به داشتن خونه، یه روز امید به مهاجرت، یه روز امید به شهرت. این امید مثل یه هویج پلاستیکی جلوی صورت اولاغه. فاصله همیشه ثابته، تو میدوی، خسته میشی، پیر میشی، ولی هیچ وقت به اون تصویری که اونا ساختن نمیرسی، چون اون تصویر اصلاً وجود خارجی نداره. اونا میدونن که امید قوی ترین ماده مخدر برای فراموشی اکنون و فرار از لحظه حاله. تا وقتی که تو درگیر رویای فردا هستی متوجه نمیشی که امروز چطور دارن ازت بهره کشی میکنن. امید باعث میشه که زنجیرهای سنگین وصل شده به پات رو نبینی، چون سرت رو به سمت آسمون نقاشی شده سقف زندان بالا گرفتی و داری ستاره‌های مصنوعی رو میشموری. و در نهایت ترسناکترین قسمت ماجرا اینه که تو به این امید کاذب معتاد شدی و بدون اون میمیری. اگه همین الان سیستم امید رو ازت بگیره تو فرو میریزی، چون یاد نگرفتی بدون تکیه به وعده‌های توخالی اونا زندگی کنی. اونا تو رو جوری بار آوردن که عاشق زندونت باشی، فقط به این امید که شاید یه روز کلید سلول رو که اصلا وجود نداره زیر بالشت پیدا کنی. خب دوست من، اگه این ویدیو نگاهت رو نسبت به امید عوض کرد، کانال رو سابسکرایب کن و ویدیوهای بعدی رو هم ببین. اینجا قرار نیست حالت خوب بشه، اینجا قرار بیدار بشی.